بعدن خودت میفهمی چی میگم. حالا که گفتمت بیای اینجا یه چیزی ازت میخوام. مستحصل نگاه میکرد. وقتی دید جوابشو نمیدم ادامه داد: واسه جشن عروسی دوست و آشناهای منم دعوتن. میشه خواهش کنم یکم مراعات منو بکنی؟ دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. دست باچه از لحن مهربونش چادرم رو جلوتر کشیدم و گفتم: یعنی چی کار کنم؟ کلاف انگشتاشو گذاشت رو چشماشو فشار داد و گفت: یعنی همین کارا رو نکنی. دختر، تو فقط 16 سالته. چرا این پیرزنای عهد قاجار رفتار میکنی؟ اون لباسی که گرفتم و تنت کن. شریف خانوم نذاش آرایشگر از بالا شهر بیارم. قربونت، نذار این زن و زولای همسایه سر و ریخت تو عین دلغکو کنن. میفهمی چی میگم؟ بی حرف نگاش کردم. چون به قول خودش حرفاش یه جوره تو کتم نمیرفت. مگه من چند تا عروسی بالا شهری رفته بودم که بدونم عروسای بالا شهری چی میپوشن و چه جوری سرخاب سفیداب میکنن؟ دوباره شروع کرد و گفت: ببین، فقط نذار سر شکل تو عین دلغکو کنن. خب، تموم رفقام با خانماشون میان. همین که جشنمون زن و مرد جدا از همه کلی واسه من کسر شأن داره. تو رو خدا تو دیگه بدترش نکن. وقتی دید حرفی نمیزنم ناامید نفسشو بیرون داد. حس میکردم هوای ماشین واسم بیش از حد سنگینه. زیر لب خداحافظی کردم و بدون هیچ حرف دیگه‌ای پیاده شدم. دلم میخواست راهمو مستقیم بگیرم و برم جایی که کسی نباشه. جایی که نباشن این آدمایی که منو عین یه عروسک هر جور که دلشون میخواست میگردوندن. سرگردون بودم. شاید اگه رضا دلش با من بود میتونستم راحت‌تر با این ازدواج اجباری کنار بیام. ولی وقتی اینجوری جلوم وای میستاد و سر و ریختم و مسخره میکرد دلم باهاش صاف نمیشد. همه دخترای محله ما سر و وضعشون عین من بود. حالا شاید یکم بهتر، ولی خب هیچ کدوم حق سرخاب سفیداب کردن نداشتن و اگه زیادی به خودشون میرسیدن انگ خرابی و 1000 جور حرف بدتر میچسبید رو پیشونیاشون. اما از من انتظار داشت عین دخترای بالا شهری لباس تن کنم، عین خانم احمدی. با یادآوری خانم احمدی و سر و سری که با مهدی داره قلبم تو هم فشرده شد. از فکر این که من دیگه شوهر دارم و اون میتونه با هر کسی که خواست حرف بزنه چشمام سوخت. شب آخری که با عنوان دختر خونه آقام بودم بغض کلومو گرفته بود. کس کرده بودم گوشه اتاقم. صدای همهمه و شلوغی فامیل از توی حیاط می اومد. سرمو گذاشته بودم روی زانوهامو به حرفای رضا فکر میکردم، به رفیقاش و زناشون. حتما چند تا زن بودن عین خانم احمدی. استرس بدی افتاده بود به جونم. آبجی مریم بی هوا در اتاق با پاش باز کرد و گفت: ببین خواهر عروس چه کرده. یه چای آوردم با هم بخوریم 4 کلم حرف بزنیم که امشب شب آخره. همون جور که حرف میزد در رو با پاش بست و کنارم نشست و گفت: انیس، این حالتو خوب میفهمم به خدا، ولی تو دیگه زیادی سخت گرفتی. اگه بدونی خونه زندگیش چجوریه خنده از رو لبت کنار نمیره. من که خواهرتم، ذوق دارم واسه زندگیت. نگاهمو چرخوندم رو اعضای صورتش. زیاد شبیه هم نبودیم. اون بیشتر شبیه مادرم بود و من شبیه آقام و احمد. صورت گندمی رنگش تیکه تیکه قرمز شده بود و نخای گوله شده تو هم دور گردنش نشون میداد تا همین چند دقیقه پیش داشته صورتشو اصلاح میکرده. یاد رویاهای بچگیمون افتادم. من دلم میخواست معلم بشم و اون آرایشگر. جفتمون از رویاهامون دور مونده بودیم، ولی اون چطور اینقدر راحت باهاش کنار اومده بود. با صدایی گرفته لب زدم: آبجی، به خدا دلم خیلی گرفته. دستمو گرفت و دستشو گفت: انیس، به خدا من مطمئنم رضا خوشبختت میکنه، ولی خب تو هم باید باهاش راه بیای. اون بالا شهریه دیگه. اما ما حرفشو نیمه زد. ناامید چشم دوختم بهش و ادامه داد: ببین انیس، چشمتو باز کن. همین الان تو همین خونه هرچی دختر دم وقته چشمش دنبال تو و زندگیته. همه میگن انیس چی کار کرده که یه همچین شوهری گیرش اومده. اونا حالیشون نیست. درسته گیر آوردنش سخته،
ولی نگه داشتنش سخت‌تره. نمیخوام تو دل تو خالی کنم ولی خب بهتره بدونی رضا یه جایی زندگی میکنه و یه جایی کار میکنه که دور و برش پر از دخترای زبر و زرنگ امروزیه که آفت زندگی ماهان. میفهمی چی میگم؟ گیج و گنگ نگاش میکردم. کلافه سری تکون داد و گفت ببین آبجی، وقتی از اینجا رفتی دیگه این رخت و لباسا رو کنار بذار. یواشکی از مادر چند دست لباس خوشگل و جوانپسند واسط خریدم. گذاشتم توی کشوی لباسا توی اتاق خوابت. 2 تا ماتیکم گرفتم برات. باید شوهرتو تو چنگت نگه داری. با دقت به حرفاش گوش میدادم. حرفایی که هیچ وقت مادرم بهم نگفته بود و حالا آبجی مرگمم بهم میگفت. ببین انیس، نگاه نکن مادرمون همش روی قرمه سبزی میده. 24 چادرش رو دور کمرش بسته و میشوره و میسابه. اما آقامون جونش واسش در میره و تا حالا بهش نگفته بالا چشمت ابرو. اینا مردای قدیمی بودن که چشم و گوششون بسته بود و همین که زنشون یه آبگوشت چرباچیلی میذاشت جلوشون و خون زندگیشون برق میزد از تمیزی و سالی یه بچه میزاییدن بس بود واسشون. مردای این دوره و زمونه به لطف این سینماها و کاباره ها چشم و گوششون باز شده. همین مجید خودم اگه یکم شل بیام از کفم رفته. داشتم حرفاشو توی ذهنم حلاجی میکردم که یه بسته کوچولو انداخت توی دامنم و گفت آبجی، اینو بردار، امشب که رفتی حموم بذار به بدنت. خجالت زده بسته واجبی رو برداشتم و زیر پیراهنم قایم کردم. گفت انیس، تو دختر زرنگی هستی ولی یکم ترسویی. دیگه لازم نیست از احمد آقا بترسی. تو شوهر داری. شوهر، میفهمی چی میگم؟ هر چی رضا میگه گوش بگیر. اون شب آبجی مریم خیلی حرفا زد. حرفاش دقیقاً عین حرفای رضا بود ولی با یه لحن خوب و دلنشین که آدم راحت میتونست هضمشون کنه. صبح روز عروسی خاله رضا که یه زن جوان بود با صورتی دقیقاً عین شریف خانم اومد سر وقتم تا منو ببره آرایشگاه سر کوچه. دختر داییم نفیسه که چند ماهی میشد عروس شده بود به درخواست آبجی مریم هم همراه هم اومد. از استرس و نگرانی دست و پاهام یخ بسته بود. همش حرفای رضا تو ذهنم میومد. نذاری این دلقکو درستت کنن. ای کاش از آبجی مریم هم پرسیده بودم عروسای بالا شهری چجوری سرخاب سفیداب میکنن. زری خانم آرایشگر محلمون یه زن بیوه بود که از وقتی من یادم میومد خرج زندگیشو از آرایشگری در می آورد. تا پامو گذاشتم توی آرایشگاه که یکی از اتاقای خونش بود دست باچه لب زد. کجا موندی پس؟ بیا دیگه، دیر شد. شریف خانم کلی سفارش کرده. میخوام حوری بهشتی تحویلش بدم. چادر رنگیمو در آوردم و به دستور زری خانم رو سریمو عین خودش بالا سرم بستم. بلافاصله با بند افتاد به جون موهای صورتم. یه روزی آرزوم بود از شر این موهای اضافه راحت بشم. ولی حالا اونقدر استرس داشتم که هیچ ذوقی واسم نمونده بود. بعد از اون همه غرغر و هی این وری شو اون وری شو، لپتو باد کن، اینجا تو بکش، پشت لبتو بده بیرون، بالاخره یه آینه داد دستم. ابروهای پهن مشکیم نازک شده بود و دومشم یکم کوتاه. پوست صورتم سرخ بود و جای دستای زری خانم سوزن میشد. یکم ماستاهنا گذاشت روی پوست صورتم و رفت سر وقت موهام. خاله شهره، خاله رضا رو میگم. مخ نفیسه بیچاره رو گرفته بود به کار که زودتر بچه بیاره و شوهرش رو پایبند خونه زندگی کنه. چشممو بسته بودم و هر از گاهی زری خانم یه تیکه از موهامو میگرفت و میکشید و من آه از نهادم برمی اومد. کارش که تموم شد کمکم کرد بلند شم و صورتمو بشورم. دیگه سوزن نمیشد و قرمزیشم کمتر شده بود. جلوی آینه که نشستم تا نگاهم به موهام افتاد یاد حرف رضا افتادم. موهامو یه جور عجیب و غریبی توی هم پیش داده بود. لابلا شکوفه گذاشته بود و بالای سرم بسته بود و 4 تا شاخک کوتاه کرده بود و انداخته بود روی پیشونیم. مات برده دست زدم به یکی از شاخکا. خشک بود، عین یه تیکه سیم که یهو گفت هی دختر، دست نزن خراب میشه. این همه زحمت کشیدم بابتش. خجالت زده دستمو پس کشیدم. یه قوطی کرم گرفت دستشو، بسم الله گفت و شروع کرد. نه روی حرف زدن و اظهار نظر داشتم، نه چیزی سرم میشد که بخوام بگم اون مدلی درستم کنه. من تا اون لحظه زندگیم هرچی عروس دیده بودم عین هم بودن. حالا شاید یکی یکم خوشاب و رنگتر، یکی یکم ساده تر،
ولی تا حالا عروس بالا شهری ندیده بودم که بخوام به زری خانم بگم منو اونجوری درست کنه. اصلا جرئت نداشتم بالا حرف زری خانم حرف بزنم. نمیدونم کارش چقدر طول کشید، ولی وقتی به خودم اومدم که آرایشم تموم شده بود و خاله شهره و نفیسه دورم وایساده بودن و کل میکشیدن، پا شدم خودم رو تو آینه نگاه کردم. گیج و گنگ سر زدم به دختر توی آینه. هیچی شبیه به من نبود. سفیدی کرم روی پوستم رنگ گچ دیوار بود و پشت پلکام رنگ آبی مالیده بود. من حتی اون لحظه نمیدونستم اون خطی که پشت چشمم کشیده اسمش خط چشمه. روی گونه هام یه دایره صورتی رنگ انداخته بود. عین وقتایی شده بودم که از خجالت لپام گل مینداخت. لبای قرمز رنگم تنها چیزی بود که بام میلم بود. از ذوق رنگ ماتی که روی لبم لبخندی زدم و اگه اون چال رو گونم رو نمایی نمی کرد بعید میدونستم خودمو بشناسم. نفیس ذوق زده پاکت لباس عروس رو باز کرد و با احتیاط درش آورد و گفت زری خانم قربون دستت، اینم دست خودتو میبوسه، تنش کن. اولین بار بود میدیدمش. یه لباس سفید که توی سینه‌اش پر از مهره و منجق و پولک بود. زری خانم یه روبی با لباس کلنجار رفت تا موفق شد تنم کنه. آستینای کلوش حریر که برهنگی هامو تا حدی میپوشوند دلمو برده بود. که یه دفعه با صدای خاله رضا به خودم اومدم که گفت ایوا زری خانم، اینم رو لباس بود. به زور نگاهمو از خودم گرفتم و دوختم به دست خاله که یه تاج بزرگ و پرنگین رو نشون میداد. زری خانم دست باش تاج رو از دست خاله گرفت و گفت وا این چیه دیگه؟ مگه عروس محمد رضا شاه شده که این ثریا تاج بذاره رو کلش؟ لازم نکرده. همین شکوفه هایی که خودم گذاشتم قشنگتره. والا این سنگینم هست تا شب بشه بیچاره گردن درد میگیره. با حسرت به تاجی که زری خانم با تشر هلش داده بود توی پاکت نگاه کردم. شبیه تاج ملک ثریا بود که تو روز عروسیش رو سرش گذاشته بود. عکسش رو روی یکی از روزنامه هایی که معصوم واسم آورده بود دیده بودم. تو خوابم هم نمیدیدم یه همچین تاجی رو حتی از نزدیکم بتونم ببینم. شاید اگه اون زمان زبون الانمو داشتم دهن باز میکردم و به زری خانم میگفتم که دلم پی اون تاج عروسه. ولی حیف و صد حیف که از وقتی یادم میومد تو سرم زده بودن که دختر حرف نمیزنه، نظر نمیده، رو حرف بزرگتر حرف نمیاره. نگاهم هنوزم به تاج پرنگین توی پاکت بود که خاله یه چادر عروس سفید انداخت رو سرم. صدای رضا رو از پشت در آرایشگاه میشنیدم و قلبم ناخودآگاه محکم‌تر میزد. دست خودم نبود، دلهره داشتم. خاله بازومو گرفت و همون جور که پشت سر هم کل میزد کمک کرد سوار ماشین بشم. چادر تا زیر چونم پایین کشیده شده بود و نمیتونستم جایی رو ببینم جز دستای رضا که در و پشت سرم بس. عطرش کل فضای ماشین رو پر کرده بود. یه نفس عمیق کشیدم و خواستم سرمو به پشتی صندلی تکیه بدم. کلون گنجشکی که زری خانم روی سرم درست کرده بود مانعم شد. خاله هم همراه ما اومد و تا برسیم دم خونه یه بند از سلیقه رضا و برا روی من تعریف کرد و من از استرس روبرو شدن با رضا مدام انگشتامو تو هم تاب میدادم. اون لحظه واسه خاطر اون چادری که تا زیر چونم اومده بود خدا رو شکر کردم. ماشین که از حرکت ایستاد نفسمو با ترس توی سینه حبس کرده بودم. صدای دایره و تنبک از تو خونمون میومد. رضا که در ماشین رو واسم باز کرد صدای جیغ و داد بچه‌هایی که توی کوچه مشغول بازی بودن بیشتر شد و یکیشون همینجوری که صداش دورتر میشد داد زد عروس و دوماد اومدن، عروس و دوماد اومدن. رضا دستشو از روی چادر حلقه کرده بود دور بازوم. از حس برخورد دستش به تنم حتی از روی چادر گونه‌هام گل انداخت. خاله هول زده خودشو بینمون جا داد و گفت خدا مرگم بده بچه، الان وقت این کاراست. تو مگه داداششو نمیشناسی؟ نمیگی ببینه قشقرق راه میندازه؟ برو اون طرف، خودم میبرمش تو. خاله به زور حلقه انگشتای رضا رو از دور بازون باز کرد و حالم داد سمت در حیاط. بوی خوش اسفندی که روی منقل کنار در ریخته بودن با عطر شیرین رضا در هم شده بود. همه و آوازی که مهمونا واسه ورود عروس و دوماد میخوندن. رد خون گوسفندی که اسقر آقا جلوی پامون کشته بود. همه دست به دست هم داد تا تصویر اون تاج عروس از ذهن من پاک بشه. نفیسه گوشه یه لباس عروسیمو گرفت و کمک کرد از پله‌های ایوون بالا برم. سفره عقد تو بزرگترین اتاق خونه چیده شده بود. صدای کله بلند و ذوق زده آبجی مریم رو میتونستم از 10 فرسخی تشخیص بدم.
دستشو دور گردنم حلقه کرد و از رو چادر پیشونیمو بوسید و آروم گفت دورت بگردم، مبارکت باشه. ببین چه سفره‌ای واسط چیدم. دستمو گرفت و کشون سمت 2 صندلی که از خونه مادر شوهرم آورده بود و بالای سفره گذاشته بود. نگاهمو دوختم به سفره‌ای که آبجیم با ذوق ازش حرف میزد. یه پارچه ساتن سفید بزرگ که کف اتاق انداخته بود و کاسه‌های شیشه‌ای کوچیک و بزرگی که پر شده بودن از بادوم و گردو و نبات و شیرینی و با ذوق و سلیقه روی پستی بلندی‌های سفره گذاشته شده بودن. روی صندلی نشستم و سر زدم به عروس توی آینه. ذوق و شادی مهمونا انگار که منم سر ذوق آورده بود. صدای یالا گفتن آقام مهمونا رو از صدا انداخت. عکس صورت ستیغ شده ی رضا رو توی آینه وسط سفره دیدم. با چشمای مشکی رنگش سر زده بود بهم. آبجی مریم در حالی که سعی داشت موهای کله قندیشو با روسری بپوشونه کنارم جا گرفت و نزدیک گوشم لب زد. حواست باشه خطبه عقد که خونده شد پاشو لگد کنی. میگن اینجوری زورت میچربه بهش. خجالت زده نگاهمو سر دادم سمت آینه. رضا هنوزم داشت منو نگاه میکرد و یه لبخند ملیح رو لباش بود. مهراوه 2 کله قند کوچیک رو توی مشتش گرفته بود و بالای سرمون میسابید. 2 طرف سفره بالا سرمون رو آبجی مریم و نفیسه گرفته بودن. دلهره عمونمو بریده بود. انگشتمو با استرس تو هم تاب میدادم که مادرم سقلمه‌ای به پهلوم زد و گفت باز کن اون انگشتا رو از هم. خوبیت نداره سر سفره عقد. هول و دستپاچه گره دستامو از هم وا کردم. رضا قرآن تو دستشو سر داد طرفم. عطر گل محمدیایی که حتم داشتم آبجی روی سوره نور گذاشته حال دلم آرومتر میکرد. نگاهم جای آیه های قرآن به دامادی بود که شونه به شونه من سر سفره عقد نشسته بود. خوب که نگاش میکردم به حرفای آبجی مریم پی میبردم. حق داشت اونجوری بگه. رضا از لحاظ تیپ و قیافه زیادی واسم زیاد بود. خودم کم استرس آرایشمو داشتم که اون صورت ستیغ شده و موهای روغن زده و لبخند محجوبشم استرسمو بیشتر میکرد. به خودم که اومدم عاقد منتظر جواب بود. لبامو که انگار به هم دوخته بودن با زبونم تر کردم و آروم گفتم بله. یه بله خشک و خالی بدون هیچ پس و پیشی. صدای کل کشیدنای زنای مجلس و صلواتی که عاقد دستورشو داده بود در هم شد. بغض گلومو گرفته بود. دل مرده زل زدم به تصویر توی آینه. رضا سرشو انداخته بود پایین. شاید اگه اون لحظه‌ام این چند دقیقه قبل از عقد زور زده بود بهم دلم قرص میشد. ولی انگار جفتمون با خونده شدن خطبه عقد ترسی افتاده بود به جونمون. عاقد که رفت شریف خانوم با ذوق اومد و کنارم وایساد و گفت رضا مادر دورت بگردم. چادر عروسو بردار از رو صورتش بذار ببینیم روی ماهشو. چشممو با ترس روی هم فشار دادم و دامن لباسمو چنگ زدم. رضا با آرامش چادر رو از رو سرم برداشت. درست خاطرشو نمیخواستم ولی اون لحظه یه حسی داشتم که دلم میخواست وقتی نگاهش بهم افتاد چشماش برق بزنه. با صدای کل زدنای پی در پی مهمونا و آواز سر دادناشون چشمامو باز کردم. نگاه رضا روی تک تک اعضای صورتم میچرخید. شاید اونم عین من تو نگاه اول انیس مظلوم رو زیر یه خروار کرم و سرخاب سفیدا پیدا نکرد. شریف خانوم ذوق زده سرشونمو بوسید و مشت پر از اسفندشو دور سر جفتمون چرخوند. بغض گلومو گرفته بود. خودمو که نمیتونستم گول بزنم. دلم میخواست رضا یه لبخندی، یه حرفی، یه تحسینی، یه چیزی نثارم کنه. ولی اون نگاه بی‌تفاوت و خالی از احساسش حالمو خراب کرد. تمام مدتی که مراسمای مختلف عقد انجام میشد، سعی میکردم نگاه پر از اشکمو از آینه جلوی روم بگیرم. مراسم عقد که تموم شد، شریف خانم اومد طرفم و دستمو گرفت و دستش و گفت خب دیگه مادر، ما میریم ایشالله شب میای میبریمت که تا قیوم قیومت بشی چراغ خونش. به زور بغض توی گلومو قورت دادم و بهش لبخند زدم. رضا با یه لبخند زورکی ازم خداحافظی کرد و رفت. اتاق که خالی از مهمون شد، آبجی کنارم نشست و گفت انیس این ماه شدی، دست زری خانم درد نکنه، کارش حرف نداره. ناامید نگاش کردم. با اینکه همیشه حرفای آبجی بهم امید میداد، اما انگار اون شب من منتظر مهر تصدیق یکی دیگه بودم. تا شب نگاه‌های پرحسرت دخترای فامیل و در همسایه رو تحمل کردم. آخرای شب بود که صدای بوقای پی در پی ماشین عروس توی محل پیچید. آبجی مریم چادر به دست دوید طرفم.
با نگاهم لابلای زنای مجلس دنبال مادرم گشتم. آبجی چادر رو انداخت رو سرم و صورتم رو بوسید و گفت دورت بگردم. مطمئنم بهترینا در انتظارته. فقط باید بلد باشی چی کار. صدای زندایی که بلند داد میزد باعث شد آبجی مریم حرفشو نصف نیمه رها کنه. خانوما حجاب کنید، پدر عروس میخواد بیاد داخل. نگاهمو از چشمای خیس آبجی گرفتم و دوختم به آقام. آقام مرد بدی نبود. تنها عیبش پسر دوست بودنش بود. کت و شلوار عروسی آبجی مریم رو تنش کرده بود و سیبیلای جوگندمیشو شونه زده بود. چشمم که بهش افتاد بغضم گرفت. آقام با همون ابروهای گره خورده چادرمو انداخت رو شونه هم و گفت دختر قدر خونه زندگی تو بدون، لایق باش. بذار من شبا سر راحت رو بالش بذارم. بغض گره خورده توی گلوم نمیذاش جوابشو بدم. واسه اولین بار تو کل عمر 16 ساله‌ای که از خدا گرفته بودم دست آقامو گرفتم تو دستم و روش بوسه زدم. گره اخماش شلتر شد. رضا با صدای کل زدنای مهمونا وارد اتاق شد. آقام یه نیمچه لبخند نشوند کنج لباشو، دستمو گذاشت تو دستای رضا و گفت خوشبختش کن پسر. این که نتونست دیگه حرفی بزنه رو گذاشتم پای بغضی که شاید نشسته بود تو گلوش. دستای سردمو که توی دستاش گرفت ترس و دلهره بیشتر بهم چیره شد. رضا چشمی گفت و دستمو به نرمی فشار داد. با صدای صلوات در حالی که دستم تو دست رضا بود پامو از اتاق گذاشتم بیرون. آبجی مریم با چشمای اشکی قرآن به دست تو آستونه در حیاط وایساده بود. رضا وقتی چادر رو انداخت رو سرم نکشیدش جلو و حالا برخلاف لحظه ورودم خوب همه چیزا همه کس رو میدیدم. مادرم صورتشو با چادر سه پوشونده بود و دم آشپزخونه وایساده بود. دلم میخواست بیاد و بغلم کنه و با 4 تا نصیحت مادرانه منو راهی خونه بخت کنه. ولی تا نگاهمون به هم گره خورد چادرشو کشید رو صورتش. اشکام پی در پی روی گونه هم میریخت و اسیر قرآن رد شدم. احمد به همراه تمام مردای فامیل توی کوچه وایساده بودن. یه پیرهن سفید تنش بود که 3 تا دکمه بالاشو ول کرده بود به امون خدا. شلوار مشکی پاچه گشاد با کفشای ورنی براق. هیچ حسی بهش نداشتم. هیچ وقت برادرونگی خرجم نکرده بود که حالا واسه جدا شدن ازش بخوام قصه بخورم و اشک بریزم. توی حرکت فاصله‌شو با هم کم کرد و من ساده خیال کردم میخواد بهم تبریک بگه و اصلا خداحافظی کنه. اما برخلاف تصورم گفت بکش جلو اون بی صاحبو. خوشت میاد مرد و نامرد سرخاب سفیدا به تو ببینن. خجالت زده دستمو بردم بالا و چادرمو کشیدم پایین‌تر. رضا بی حرف کمک کرد سوار ماشین عروس بشم. جمعیت هنوزم توی کوچه وایساده بودن. تنم از حرفای احمد گور گرفته بود. شرمنده بودم که نکنه رضا حرفاشو شنیده باشه. به محض اینکه نشست کنارم نفسشو پرهرس داد بیرون. تا برسیم دم خونه شریف خانوم لام تا کام حرفی نزد و فقط صدای نفسای بلند و عمیقش بود که فضای ماشینو پر میکرد. دم کوچه که رسیدم آروم زد رو ترمز و برگشت طرفم و همونجور که چادرمو میکشید عقب لب زد اون زبون لامصب فقط واسه من نباشه. چیزی نگفتم و سرمو پایین انداختم. پوفی کرد و از ماشین پیاده شد. شریف خانوم منقل اسفند به دست دم در وایساده بود. کل کوچه رو ریسه های چراغ رنگی وصل کرده بودن. برعکس کوچه ما که فقط یه ردیف ریسه اون هم به زور مجید دم در نصب شده بود. رضا در ماشین رو باز کرد و دستشو طرفم دراز کرد. دستای یخ زدم و تو دستش گذاشتم و میونه کل آواز مهمونا راهی خونه شریف خانوم شدیم. پاهم از استرس میلرزید و قدمام لاجون بود. احساس غربت میکردم. کاش مادرم جای زندایی حلیمه آبجی مریممو میفرستاد دنبالم. تو خونه شریف خانوم کیپ تا کیپ آدم وایساده بود. با نگاه‌های دقیقشون روی تک تک اعضای صورتم همون تتمه اعتماد به نفسیم که مونده بود واسم دود شد رفت هوا. خاله شهره یه صندلی گرفت بالا سرش و از میون جمعیت اومد نزدیکمون و گفت بیا خاله برو بشین رو این پاهات خسته میشه. خجالت زده نشستم رو صندلی. مهمونا یکی یکی می اومدن و بهم تبریک میگفتن و میرفتن. تو اون شلوغی پاک فراموش کرده بودم حرفای رضا رو. این که رفقای بالا شهری و با کلاسش با زناشون میان. اتاق خلوت شده بود که 2 تا زن جوان اومدن سمتمون. حضورشون توی اون مجلس یه چیز بی ربط بود. عین نخود وسط شعله زرد. همینقدر بی ربط. یکیشون یه پیراهن کوتاه سرخابی پوشیده بود با جوراب شلواری مشکی نازک. بعدها فهمیدم موهاشو بیگودی کرده بود.
لبای درشت و قلبه‌ایش و ماتیک سرخابی زده بود. با تعجب نگاش می‌کردم و وقتی دستشو دراز کرد سمت رضا تعجبم 100 برابر شد. گفت مبارک باشه آقا رضا. از این سلیقه ها نداشتی شما؟ نگاهم اونقدر درگیر انگشتای کشیده‌ای دستش بود که تو دست رضا موندگار شده بود که طعنه‌ای توی حرفشو نفهمیدم. رضا در جوابش گفت اختیار دارید منیر خانم. با ناز دستشو از تو دست رضا کشید بیرون و گرفت طرف من. هول هولکی باهاش دست دادم و در جواب تبریکش به یه لبخند اکتفا کردم. اونقدر درگیر طرز راه رفتن و حرف زدن منیر بودم که نفهمیدم زن دومی که یک کت و دامن کوتاه یشمی تنش بود چجوری بهمون تبریک گفت و رفت. مهمونای غریبه تر که رفتن رضا با سرانگشتش زد رو شونم و گفت پاشو خداحافظی کنیم بریم. بدون هیچ حرفی کاری که گفته بود و کردم. شریف خانوم در حالی که یه سینی توی دستش بود اومد سمتمون و گفت بیان یه چیزی بخورین، دهنتون خوش شد اونقدر جواب تبریک مردمو دادین. رضا یه لیوان شربت گرفت سمتم و دومی رو خودش یه نفس سر کشید و گفت قربون دستت مادر، ولی بریم دیگه، خیلی خسته ایم. شریف خانوم اخماشو تو هم کرد و گفت کجا بری؟ رخت خواب دومادی تو پهن کردم تو اون اتاق. امشب رو باید اینجا بمونی. فکر میکنی این جماعت وایسادن منو نگاه کنن؟ نه خیر شازده، وایسادن دوماد شدن تو رو ببینن. خجالت زده یه قدم ازشون فاصله گرفتم. تا حالا این مدلی حرف زدن شریف خانم رو ندیده بودم. رضا سرش رو تکون داد و گفت مادر من، بس کن این کارا رو تو رو خدا. مجبورم کردی زن بگیرم، گرفتم. ولی دیگه این یکی رو نه. از اینجا به بعدش زندگی خودمه. من تصمیم میگیرم چی کار کنم. شریف خانم سری رنگ عوض کرد و مظلوم با صدای لرزون گفت مادر، من که واسه خودم نمیگم. آخه نمیخوام این جماعت پشت سر زنت حرف در بیارن. تنم از خجالت و ترس یخ بسته بود. لیوان شربت توی دستم که پر یخ بود سرمایه تنمو بیشتر میکرد. که رضا کلافه ادامه داد آخه مادر من، کدوم از خدا بیخبری میتونه پشت سر این حرف بزنه؟ این که دست چپ و راستش هم بلد نیست. صدای شکستن غرورم بود. یه لیوان توی دستم. یه قدم رفتم عقب‌تر. رضا و مادرش شوکه نگام کردن. کم مونده بود از فشار حرفاشون بزنم زیر گریه. رضا دستمو گرفت و کشون سمت در. و رو به مادرش گفت ما میریم. شما هم سر جدت قسم اونقدر مته به خشخاش من نذار. شریف خانوم بی توجه به خورده های لیوان روی فرش اومد سمتمون و گفت جواب مادرشو چی بدم؟ زنداییشو فرستاده تا پشت در اتاقتون وایسه. رضا عصبی غرید بفرستش بره پی کارش، نبینم کسی دنبال من راه بیفته بیادا. رضا جوری عصبی شده بود که حتی منی که مخاطب حرفش نبودم ترسیدم، چه برسه به مادرش. مچ دستم اسیر دستای رضا بود و بی توجه به پف لباسم منو کشون سمت در حیاط. میونه را هرچی خاله شهره تلاش کرد رازیش کنه شب رو اونجا بمونیم موفق نشد. حاج آقا صابری و چند تا مرد دیگه دم در حیاط وایساده بودن. رضا زیر لب گفت بیا از حاجی صابری خداحافظی کنیم بعد بریم. معصب نگاهمو دوختم به صورت حاجی صابری. عجیب شبیه آقا معلم رویاهای من بود. یه دست کت و شلوار توسی تنش بود و شونه به شونه مهدی وایساده بود. نگاهم که به صورت محجوب و معقر مهدی افتاد دلم گرفت. از این که دیگه حتی فکر کردم بهش یه گناه بزرگه. رضا دست حاجی صابری رو بوسید و گفت ایشالله که دیگه ازم راضی باشید. حاجی با دست ضربه‌ای روی شونش زد و گفت پسر، اینجوری هم من ازت راضیم هم خدا. این دختر سر عقلت میاره، مطمئنم. حاجی از من حرف میزد و تمام حواس من پی نگاه محجوب و سر به زیر مهدی بود که حتی وقتی به هم تبریک گفت یه نیم نگاه هم به صورتم ننداخت. با کاسه آبی که خاله شهره پشت سرمون ریخت راهی خونه‌ای شدیم که نه واسه خرید اسباب و اساسیاش نظر داده بودم نه واسه چیدمانش. من حتی واسه انتخاب مرد اون خونه‌ام حق اظهار نظر نداشتم. چشمم از شدت گریه میسوخت. سرمو به شیشه ماشین تکیه دادم و پلکامو رو هم فشار دادم. چشمم گرم شده بود که رضا صدام زد انیس، پاشو که رسیدیم. گیج و گنگ دور و برمو نگاه کردم. توی محله‌ای که تا حالا ندیده بودم وایساده بود. بی توجه به نگاه گیجم پیاده شد و در رو واسم باز کرد. دامن لباسمو توی مشتم گرفتم و از روی جوب جلوی ساختمون پریدم.
رضا از تو جیب کتش یه دسته کلید در آورد و انداخت تو قفل در. سرمو بلند کردم تا بتونم ساختمون خونه رو ببینم. یه ساختمون چند طبقه بود. رضا گفت بیا تو دیگه. چرا لفتش میدی؟ دست باچه نگاهمو از ساختمون گرفتم و پله ها رو پشت سرش 2 تا یکی رفتم بالا. نیمه شب بود و توی ساختمون صدای جز صدای برخورد پاشنه کفشای من روی موزاییکای راه پله نمی اومد. رضا گفت اینجا خونه منه. یعنی خونه ماست. کفشامو به زور از پایه ورم کردم در آوردم و وارد خونه شدم. پذیرایی نچندان بزرگی که یه دست مبل راحتی کل فضاشو اشغال کرده بود. همون جور که کنار مبلا رفتم با ذوق دست کشیدم رو پارچه مبلا که گفت اونجا اتاق خوابه. بی توجه به حرف رضا چش دوختم به آشپزخونه نقلی که کنار راه رو بود. با همون لباس عروس و پاهای خسته را افتادم سمتش. ذوق داشتم واسه آشپزخونه‌ای که فقط واسه من بود. فقط خودم تصمیم می‌گرفتم چی بپزم و چه جوری بپزم. نگاهم میخه قابلمه‌های جهازم بود که مطمئن بودم به سلیقه آبجی روی کابینت چیده شده. که با صدای رضا به خودم اومدم. نمیخوای دل بکنی از این کاسه بشقابا؟ شوکه از صداش که از پشت سرم میومد هی میگفتم و برگشتم طرفش. جلوی یخچال وایساده بود و با شیشه آب میخورد. از این کار نفرت داشتم. احمد همیشه به کوزه آب دهن میذاشت. چشم ازش گرفتم که گفت انیس خانم یه لطفی کن، برو هر چی زودتر این رنگ و روغنا رو بشور از رو صورتت. در ضمن ممنونم که اونقدر به حرفام گوش دادی. از نگاه چپ چپ و پوزخند روی لبش معلوم بود داره مسخرم میکنه. ادامه داد میدونستم نمیتونی کاری بکنی. حیفاش خانم نذاش مهراب رو بفرستم سراغت. اگه اون بود همه چی خوب پیش میرفت. البته الانم دارم هرس و جوش بی خود میخورم. حتی اگه سرخاب سفیدابتم درست و حسابی می بود این رفتار تو نمیتونستم درست کنم. بغضی که با دیدن خونه نقلی و خوشگل از گلوم رخت بسته و رفته بود با حرفای رضا دوباره مهمون گلوم شد. شیشه آب رو عصبی کوبی تو در یخچال و رفت سمت اتاق خواب. یک کاسه از تو کابینت کنار ظرفشویی برداشتم و از شیر آب پر کردم و سر کشیدم. تنم از حرارت حرفاش داشت گور میگرفت. با همون لباس عروس راهی توالت شدم. تا نگاهم به تصویر خودم توی آینه میخ شده به دیوار افتاد بند دلم پاره شد. تمام آرایشم با گریه هم خیس خورده بود و اومده بود پایین. زیر چشمام سیاه و ماتیکم پخش شده بود. عصبی با صابون کنار روشویی افتادم به جون صورتم. چند دقیقه‌ای با اون آرایش مسخره کلنجا رفتم تا بالاخره سیاهی‌های زیر چشمم پاک شد. صورتم هنوز خیس بود که راه افتادم سمت اتاق خواب. گوشه یه تخت دراز کشیده بود و پشتش به من بود. صدای نفسای پرهرس و نامنظمش نشون میداد هنوز بیداره. خشخش لباس عروسمو که حس کرد پتو رو کشید روی سرش. فضای اتاق رو تیر چراغ برقی که سر خیابون بود تا حدودی روشن کرده بود. جای هیچ چی رو بلد نبودم. با احتیاط دست بردم سمت کشوی کمد. آبجیم میگفت واسم لباس گذاشته تو کشوهای کمد لباسی. توی همون تاریک و روشنی دم سحر یه پیراهن بلند کشیدم بیرون تا تنم کنم. اونقدر بچه و نادون بودم که نمیدونستم اون لحظه باید چجوری رفتار کنم و چی کار کنم. پف دامنمو گرفتم تو دستم. رفتم تو راهرو و به هر جون کندنی بود لباس عروسی رو از تنم در آوردم. پیراهن بلندی رو که مادرم از بازار واسم گرفته بود و سرشکی رنگ بود با گلای درشت تنم کردم و برگشتم تو اتاق. رضا هنوز پشتش بهم بود. درسته چیزی از سیاست‌های زنونه و عشوه و دلبری‌های دخترای بال شهر سرم نمی‌شد. ولی اونقدری عقل داشتم که بدونم شریف خانم آفتاب نزده چند نفر رو اجیر میکنه بیان دم خونه واسه گرفتن نشون پاکی عروسش. نروم میشد باهاش حرف بزنم، نه دلم میخواست همون تتم غروری که واسم مونده بود رو زیر پام بذارم. روی دورترین قسمت تخت دراز کشیدم و خزیدم زیر پتو. درست رضا خواسته قلبی من نبود، ولی هرچی که بود دیگه شوهرم بود. باید با این اوضاع و شرایط کنار می اومدم. با تکون خوردن تخت تو خودم جمع شدم و پتو رو بیشتر از قبل خودم پیچیدم که آروم گفت نترس، کاریت ندارم. من از این مردای زن ندیده نیستم تا یکی کنارم خوابید خیمه بزنم روش. خیال تخت تا وقتی این دلم باهات نباشه و نشی اون چیزی که من میخوام، نمیشه اون چیزی که باید بشه. صدای خشداره تو گلوش، غرور و تکبری که نسبت من داشت و بدتر از همه دلش که پی دلم نبود و دم به دقیقه تو سرم میزد. باعث شد بغضم بشکنه و تا خود صبح به حال بخت خرابم اشک بریزم و گریه کنم.
احساس می‌کردم غرورم له شده. شاید اگه مهرش به دلم بود جای این پیراهن بلند و ساده یکی از اون دامنای یه وجبی که آبجی مریم واسم گرفته بود و توی کشو گذاشته بود رو تن می‌کردم. تا صبح 1000 بار از این پهلو به اون پهلو شد و من اونقدر توی همون حالت موندم که باهاش چش تو چش نشم که تموم بدنم خواب رفت و بی‌حس شد. صبح با بازتاب نور خورشید از لای پرده‌های ضخیم و قهوه‌ای رنگ پنجره اتاق خواب چشم باز کردم. توی تخت نبود و صدای زمزمه آوازش از آشپزخونه می اومد. با حس سنگینی سرم از خواب بد شب گذشته از تخت دل کندم. درگیر مرتب کردن رو تختی و پتوی روش بودم که سنگینی نگاهش رو پشت سرم حس کردم که گفت بیا این طرف تا یادت بدم. با شرمندگی نگاش کردم. بدن برهنش رو با پیچوندن یه حوله دور کمرش مثلا پوشونده بود. کنار کشیدم و به حرکت دستاش که اول رو تختی رو با دقت روی تخت پهن کرد و بعد پتو رو منظم تا کرد و انداخت گوشه پایین تخت نگاه کردم که گفت آهان تموم شد. تا تو یه دوش بگیری میز صبحونه آماده است. سعی می‌کردم نگاهمو از بالا تنه لختش بگیرم. سر به زیر رو به روش وایساده بودم. فاصله‌شو با هم کمتر کرد. دستشو برد زیر چونم و سرمو به زور آورد بالا و گفت آنیس میدونی که چقدر بدم میاد از این امول بازیات. پس نکن. خواهش میکنم نکن از این کارا. منو از اینی که هستم دل سرتر نکن. با صدای زنگ در عصبی چونمو ول کرد و همون جور که از اتاق بیرون میرفت لب زد. برو یه دوش بگیر، مامورای شریفه خانم پشت درن. دستپاچه با همون پیراهن دویدم سمت حمومی که سمت چپ اتاق خواب بود. به محض اینکه صدای خاله شهره رو شنیدم، دوش آبو باز کردم و با لباس رفتم زیر دوش. آب سرد بود، ولی من اونقدری از حرفای رضا گر گرفته بودم که سرمایی حس نمی‌کردم. بهم گفت امور چیزایی رو که تو محل ما وجنات یه دختر خوب می‌دیدن. رضا بهش میگفت امول بازی. یه تو سر من زده بودن و گفته بودن لال شو، حرف نزن، سرتو بالا نکن. زن خوب زنیه که خوب بپزه، خوب بشوره و بسابه. آخر سرم 4 تا کاکلزری بندازه تو دامن شوهرش. ولی رضا عین مردای محل ما نبود. یه چیزایی میگفت، یه کارایی میکرد که هیچ جوره تو کت من نمیرفت. با صدای تقیی که خاله به در زد از فکر اومدم بیرون. گفت انیس قربونت برم، بیا بیرون دیگه خاله، خوب نیست روز اولی اونقدر سر پا وایسی. خجالت زده لباسمو که حسابی خیس شده بود و چسبیده بود بهم در آوردم و انداختم گوشه حمام و گفتم چشم خاله، الان میام. لونه یک کلاغی که زری خانم رو سرم درست کرده بود و من شب گذشته هر چی تلاش کردم تا بازش کنم و نتونستم، خیس خورده بود و از چوب خشکی در اومده بود. کارم که تموم شد لایه در حمامو باز کردم تا بتونم یه حوله چیزی واسه خودم دست و پا کنم. موقع رفتن اونقدر هول شده بودم که پاک فراموش کردم. صدای خوش صحبتیای خاله با رضا از آشپزخونه می اومد. با بدن برهنه و خیس آب پاورچین را افتادم سمت اتاق خواب. رد قطره های آبی که از موهای خیسم می کشید روی زمین مونده بود. دستپاچه دویدم سمت اتاق و با دیدن مهراوه که نشسته بود رو تخت بند دلم پاره شد. با چشمای گرد شده زور زده بود به صورتم و گفت وا انیس، این چه وضعشه؟ چرا صدا نکردی واسط حوله بیارم؟ خجالت زده بودم و سعی می‌کردم بدنم با دستام بپوشونم. دلم می‌خواست زمین دهم باز کنه و برم داخلش. به سختی دهم باز کردم و گفتم چیزه، نمیدونستم تو اینجایی. چپ چپ نگام کرد. درست این وقتایی که رضا چپ چپ نگام می‌کرد. حوله کرمی رنگی رو توی دستش گرفت و اومد سمتم و آروم گفت خدا به داد رضا برسه فقط. شرمنده حوله رو ازش گرفتم و پیچوندم به خودم. مهراب منتظر جواب من نموند و رفت پیش بقیه. در اتاق با حرص پشت سرش بستم و سرمو تکیه دادم بهش. هنوز درگیر شونه زدن موهای گره خورده تو همم بودم که در اتاق با تک ضربه‌ای باز شد. مهراب بود. آروم گفت پوشیدی لباساتو، بیا یه چیزی بخور تا حاضر بشیم بریم. بعد از ظهر خونه مامانینا پاتختیه. همونجور که با فشار شونه رو روی موهام میکشیدم نگاش کردم و گفتم دیگه تمومه، الان میام. مهراوه دوباره یه نگاهی به سر تا پام انداخت و ادامه داد بهتر از این لباس نبود بپوشی؟ آخه چیه اینا؟ عین رختای خانم آقا میمونه. تو ذوقم خورده بود. بلوز کرمی رنگی رو که خودم دوخته بودم با دامن قهوه‌ای تنم کرده بودم. به خیال خودمم
حسابی وسواس به خرج داده بودم واسه انتخاب رنگشون. با لبای ورچیده نگاش کردم که نگاهش رو بی تفاوت ازم گرفت و گفت هر جور خودت میدونی. فقط زود بیا، کاچی یخ کرد. وقتی رفت دو دل به لباسام نگاه کردم. هنوزم به نظرم قشنگترین لباسایی بود که داشتم. بی خیال موهامو شونه زدم و همون جور نمدار پشت سرم بافتم و راه افتادم سمت آشپزخونه. ستایی دور تا دور میز ناهارخوری چوبی نشسته بودن. خاله تا چشمش بهم افتاد دستشو گذاشت جلوی دهنش و شروع کرد گل زدن. رضا عصبی دستشو کشید و گفت خاله چی کار میکنی؟ اینجا آپارتمانه. 3 خانواده دیگه هم زندگی میکنن. نیومده میخوای آبرون بره؟ خاله دست محسنو پس زد و اومد نزدیکم و بغلم کرد و گفت چی میگی واسه خودت؟ کل کشیدن و شادی کردن واسه عروس یه روزه که آر نیست. والا تو دیگه خیلی ادا اطوار در میاری. همون جور که تو بغل خاله بودم دیدم که مهراوه به رضا چشم انداخت که چیزی نگه. تو اون خانواده تنها کسی که حرفش واسه رضا برو داشت مهراوه بود. خاله دستشو پشت کمرم گذاشت و هلم داد سمت میز. رو صندلی کناری رضا نشستم. یه تیشرت جستنش بود با یه شلوار ورزشی بغل خطار. خاله از قابلمه کنار دستش یه کاسه کاچی واسم کشید و گفت بگیر قربون شکلت. بخور جون بگیری. رنگ به صورتت نمونده. خجالت زده از منظور حرف خاله سرم حتی الامکان انداختم پایین. رضا قاشقش انداخت تو کاسه و از پشت میز بلند شد و گفت خب خانوما دیگه شما به کاراتون برسید منم برم سراغ کارم. که خاله گفت وا پسرم این حرفا چیه؟ کیو دیدی فردای عروسیش بره سر کار؟ ناسلامتی اسب با تختی داریم. بیا بریم شریفه رو ننداز تو سر من. رضا بی توجه به غر زدنه خاله رفت سمت اتاق و همون جور که صدای باز و بسته شدن کمد لباسی می اومد داد زد پا تختی و این خاله زنک بازی‌ها چه ربطی به من داره آخه خاله؟ کلی کار ریخته سرم. شما انیس رو ببرید منم شب میام. خوشحال از این که رضا تو جشن بعد از ظهر حضور نداره ته کاسه کاچی رو در آوردم. در ورودی خونه که به هم کوبیده شد نفس راحتی کشیدم که از چشم مهراوه دور نموند. با شدم ظرفای روی میز رو آبکشی کنم که خاله دستمو گرفت و گفت تو نمیخواد دست بزنی. پاشو برو تا مهراوه یه دستی به سر و صورتت بکشه که زودتر بریم تا صدای شریفه در نیامده. همینجوری شم دیشب تا صبح غرغر کرد. این پسره که مرغشی پا داره یکی نبود بگه خب ننت خوب بابات خوب شب همونجا سحر میکردی. خونه با خونه فرق داشت مگه؟ نگاهم به صورت ناراحت خاله بود که مهراوه دستمو گرفت و کشون سمت اتاق خواب. نشوندم روی تخت و از تو کیفش یه کیف کوچیک‌تر در آورد و گفت اصلا به حرفای این جماعت توجه نکن. والا از وقتی من یادم میاد اینا پاشونو گذاشتن بیخ گلوی رضای در به در و فشار میدن. یکم کرم مالید کف دستشو کشید روی لپام و گفت آخ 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 زری پنجه طلا چه به روز صورتت آورده. بند انداخته. هرچی به مادرم گفتم بذار باهات بیام قبول نکرد. فردا پس فردا پوستت میشه عین تهدیگ آلبالو پلو. نگاهم به بساط سرخاب سفیدابی بود که تا اون لحظه خیلیاشو حتی توی آرایشگاه هم ندیده بودم. مهراوه انگشتشو زد توی قوطی کوچیک طلایی رنگ و کشید پشت چشمم. یه ماتیک قهوه‌ای رنگم کشید روی لبام. کارش که تموم شد ازم فاصله گرفت. دقیق نگاهم کرد و گفت نه بابا انگار تو هم بدک نیستی یا؟ این حرفش رو گذاشتم پای تعریف و تمجید و لبخندی زدم. از همون لبخندایی که چال لپمو نشون میداد. مهراوه سربست از آرایشی که رو صورتم کرده بود با ذوق رفت سر کمد لباسی و هر چی به چوب رختی آویزون بود ریخت کف اتاق. نگاه نگرانم به اتاق دستگلی بود که مهراوه با وسواسش واسه انتخاب لباس داشت خرابش میکرد که صدام کرد انیس بهتر از این هیچی نداری؟ چش دوختم به کت و دامن صورتی که شریف خانم روز خرید واسم گرفته بود. گفتم نه خوب نیست. لباشو یه وری کرد و گفت خوب که نه زار میزنه سلیقه مامانمه. بی توجه به دل کردنای مهراوه پا شدم و یه نگاهی به صورتم تو آینه انداختم. یه آرایش ملی که حسابی به چشمای قهوه‌ای می اومد. یهو یاد آرایش دیشبم افتادم. محسن حق داشت بگه دلقک. صدای خاله اومد که میگفت دخترا چقدر لفتش میدین؟ ظهر شد شریفه چشم به راه عروسشه. خاله بغچه بغل دم در وایساده بود.
مهراب بیخیال بافت موهامو باز کرد و ریخت دورم. به خاطر اینکه نمدار بافته بودمشون موج برداشته بود و خوشحالت شده بودن. یه روز سریع کرمی برداشتم و بستم رو سرم. چادر عروسمو برداشتم و دویدم سمت خاله. خاله رو به مهرابه‌ای که همچنان جلوی آینه وایستاده بود داد زد: مهرابه، نشونه عروس رو یادت نره. یکم زمان برد تا بفهمم خاله چی میگه و مهرابه دنبال چی میگرده. منظورش رو که گرفتم عرق سرد نشست رو تنم. باهام از گناه نکرده میلرزید. خاله عصبی و پرهرس نفسش رو بیرون داد و دست به کمر داد زد: مهری، اونقدر گشتن نداره که، گذاشتمش کنار تخت. احساس میکردم کل خونه داره دور سرم میچرخه. اونقدر درگیر حرفا و تن کنایه های رضا بودم که پاک فراموش کردم این دوتا امروز واسه چی اومدن سر وقتم. مهرابه در حالی که اخماشو در هم کرده بود اومد رو به روی خاله ایستاد و با هرس یه ملحفه سفید کوبید روی دستای خاله و گفت: خوشت میاد من شوری صدات کنم؟ میدونی من بدم میاد یکی مهری صدام کنه، بازم تکرار میکنی. خاله و مهرابه کلکل میگردن و من تمام حواسم پی ملحفه سفید توی دستای خاله بود. خاله رو به مهرابه میگفت: خوبه کم سر و صدا کن. اون قدر که تو ادا اطوار میریزی خواهرای شاه ادا نمیریزن. یالا را بیفت داریم دیر شد. آب دهنمو با ترس قورت دادم و چادرمو سر کردم. مهرابه جای من دست کلید رضا رو از میز بغل مبلی برداشت و در رو قفل کرد. اون لحظه اونقدری استرس نشون عروس رو داشتم که وقتی دست کلید خونمو گذاشت تو جیبش خم به ابروم نیاوردم. مهرابه یه ماشین کرایه کرد و جلوی چشمای متعجب من روی صندلی کنار راننده نشست. تا برسیم خونه شریف خانوم همش فکر و ذکرم درگیر این بود که اگه آقا محمد ببینن با اون همه سرخاب سفیداب نشستم تو ماشین یه مرد غریبه چه به روزم میارن. دست خودم نبود. من به اون مدل زندگی خو گرفته بودم. ناخودآگاه صورتمو با چادرم میپوشوندم جوری که حتی خاله‌ام اونجوری صورتشو نگرفته بود. ماشین سر کوچه نگه داشت و مهرابه کرایه‌اش رو داد. لیسه های چراغ هنوز به دیوارای کوچه وصل بودن و صدای دایر دنبک از داخل خونه شریف خانوم می اومد. خاله تندتر قدم برداشت و منم ناچار عین جوجه اردک دنبالش رفتم. لای در حیاط باز بود. خاله دستشو گذاشت جلوی دهنشو با تموم وجود کل زد و منو هل داد تو حیاط. با این کارش میخواست به شریف خانوم خبر بده عروسش اومده. طولی نکشید که همه ریختن تو ایوون. شریف خانوم با اینکه ته چهره‌اش واسه ماجرای دیشب دلخور و ناراحت بود اومد طرفم و بغلم کرد و گفت: دورت بگردم انیس جون، کجایی؟ چشمم به در خوش شد مادر. محجوب لبخندی زدم. دستشو گذاشت پشت کمرم و راهی اتاق شدیم. مهمونا پشت سرمون آواز میخوندن و میومدن. بالای اتاق یه صندلی گذاشته بودن واسه عروس. میونه همون شلوغی دیدم که شریف خانوم با هرس بازوی مهرابه رو چنگ زد و گفت: نگفتم درست و حسابی برس بهش. این دیگه چه مدل سرخاب سفیدابیه؟ آخه عین مرده از گور در اومده رنگ به رخ نداره. سعی میکرد آروم حرف بزنه که مهمونا صداشو نشنون، ولی منی که کنارش روی صندلی نشسته بودم خوب میفهمیدم چی میگه. مهراب بیخیال دستشو کشید و گفت: مادر من، چیه اون مدلای قدیمی؟ آخه دختری بدبخت شده بود عین دلقک. تو که رضا رو میشناسی، پس میدونی سلیقش چیه. اینو به زور انداختی تو بغلش، لااقل بذار قیافش یه جوری باشه که دلش بگیره نگاش کنه. نگاهم به کفشای کرمی بود که خاله آب زده بود تهشون تا بتونم رو فرش پا بذارم. ولی دلم پی حرفای مهرابه، پی نگاه از بالا به پایینش، پی این که منو با حرفا و کاراش خورد و خورتر میکرد. این خواهر و برادر عجیب عین هم بودن و عجیبتر تافته جدا بافته از این خانواده. شریف خانوم رو ترش کرد و رفت کنار خاله نشست. اونقدر این مدت بهم بی احترامی شده بود که انگاری عادت کرده بودم. سر شده بودم. خاله ملحفه سفید رو داد دست شریف خانومو کل کشید و پشتبندش همه همراهیش کردن. گیج و منگ به چشمای ذوق زده شریف خانوم نگاه میکردم. بعد از بررسی ملحفه جعبه شیرینی رو باز کرد و سپرد دست مهرابه تا بین مهمونا بچرخونه. نفهمیده بودم چی شد. اونقدر احمق و ساده بودم که حتی به خودمم شک کردم که نکنه وقتی خواب حفاد شاه رو میدیدم رضا اومده سرپختم. اونقدر بچه بودم که نمیدونستم رضا حاضر خودش رو زخمی کنه ولی دستش به من نخوره. منی که از دید اون خیلی کم بودم واسش. بعد از ظهر بود که مادرم و آبجی مریم و باقی زنای فامیلمون اومدن خونه شریف خانوم.
با دیدن آبجیم گل از گلم شکفت. مادرم چند تا بخچه خوراکی واسم آورده بود و 2 تا دونه علنگو. آبجی پلاک زنجیر طلا بست به گردنم. با ذوق به علنگوهای توی دستم نگاه می‌کردم که آبجی سرش رو آورد نزدیک گوشم و گفت دیشب که سختت نبود؟ دست باچه نگاش کردم و گفتم نه. گفت خب خدا رو شکر، میدونستم دختر زرنگی هستی، دل بده به زندگیت. مادرمون یکم چیز میز واسط آورده. صبح بخور ببینم کی چراغ خونه شریف خانم رو روشن میکنی و واسش یک کاکل زری میاری. از شرم حرفاش لافام گل انداخت. نگاهمو دوختم به دستای خاله که داشت کادوهای مهمونا رو باز میکرد که آبجی مرگمم کنار گوشم لب زد. ببین انیس، هر چی زودتر بچه بیاری شوهرت بیشتر دلش به زندگی گرم میشه. آبجی به خودت برس. شبا اون لباسایی که خریدم واسط رو تنت کن. سرخاب بزن. همیشه تمیز باش. میفهمی چی میگم؟ بی‌حوصله نگاش کردم که باز گفت انیس، شوهرت مرد خوبیه، قدرشو بدون. چشمای زیادی پی زندگیته. داشت این حرفا رو بهم میزد که یهو وسط حرفاش بی ربط گفت زنی که خجالت نمیکشه، یه دست بشقاب آورده فقط. با تعجب نگاش کردم. رد نگاه آبجی مرگم رو گرفتم. خاله کادوی زندایی رو باز کرده بود و گرفته بود بالا تا همه ببینن. صدای دخترای جوون که با شعر و آواز سعی داشتن از کادوی مهمونا تشکر کنن فضای اتاق رو پر کرده بود. لبم رو گاز گرفتم و گفتم آبجی زشته، میشنوه. گفت آخه خجالتم خوب چیزیه. کادو پاتختی زندایی عروس، فقط یه دست خیار خوری. کلافه نگاهم رو ازش گرفتم و آروم گفتم طلب که نداریم، هر کی هر چی دلش میخواد میاره. با هرس سر زده بود به ست خیارخوری و میگفت بدبخت، من واسه تو هرس میخورم. فردا پس فردا همین مادر شوهرت میزنه تو سرت که آره کادو دایید یه دست خیارخوری بوده. بی خیال حرفش شدم. من اونقدر مشغله داشتم که این حرف و حدیثای خاله زنکی واسم پشیزی ارزش نداشت. سر شب بود که مهمونا یکی یکی عزم رفتن کردن. دلم میخواست با مادرم و آبجیم برگردم به همون خونه‌ای که یه عمر خیال میکردم عین زندونه واسم. من تو خونه رضا احساس غربت میکردم. کنارش راحت نبودم. اونقدر ازم ایراد میگرفت و با تمسخر نگام میکرد که پاک خودم رو باخته بودم. وقتی رضا اومد دنبالم، شریف خانم کارتونای ظرف و ظروفی رو که کادو آورده بودن رو هم گذاشت و داد دستش و گفت بگیر مادر، اینا رو فک و فامیل زنت آوردن. بی هوا فکرم سر خورد پی پاکت‌های پولی که بقیه آورده بودن. شاید توقع بیجایی بود که انتظار داشتم شریف خانم در کنار یه مش خنزل پنزل پاکت‌های پولم بده به رضا. اما ناخودآگاه فکرم پی حرفای آبجیم رفت. حس کردم شریف خانم با این کارش میخواست ست خیارخوری زندایی رو بزنه تو سرم. رضا با تمسخر یه نگاه به کارتونا انداخت و گفت حالا واجبه من اینا رو این همه راه ببرم اون سر شهر. بی توجه به لحن گزنده و تلخش 2 تا کارتونا رو از دستش برداشتم و با یه خداحافظی سرسری از اهل خونه راه افتادم سمت ماشین. تو راه همش فکرم مشغول بود به حرفای آبجی، به این که میگفت بچه بیار تا شوهرت پابندت بشه. اون زمونا همه همین حرفو میزدن. میگفتن سریع بچه بیار تا شوهرت دلش گرم زندگیشه. ولی من هنوزم در خم کوچه اول زندگی مشترک مونده بودم که رضا گفت راسته که میگن از هر چی بدت بیاد سرت میاد. گیج و منگ نگاش کردم. با دست راستش فرمونو گرفته بود و با انگشتش ضربه میزد روش. گفتم یعنی چی؟ گفت من همیشه از زنای ساکت و بی زبون بدم میومد. از اینا که بود و نبودشون فرقی نداره. از اینا که کنارشون خوابت میگیره و حوصلت سر میره. چند ثانیه‌ای طول کشید تا منظورشو بگیرم. من آدم کم حرفی بودم، چون هیچ وقت کسی نبود که بشینه پای حرفام. اگرم 4 کلم حرف میزدم یا احمد یا آقا میزدن تو سرم که این حرفا واسه دهنت زیادی بزرگه. بغض توی گلومو قورت دادم و نگاهمو ازش گرفتم. دلم میخواست داد بزنم بگم منم از تو بدم میاد، ولی سکوت کردم و رضا بیشتر رخ کرد. میدیدم که رضا عصبی و کلاف است، ولی کاری ازم بر نمیومد و نمیتونستم سر بحثو باز کنم. ته هنرم یه جواب دندون شکن سالی یه بار بود به حرفای صدمن یغاز معصوم. وقتی رسیدم دم ساختمون، رضا بی توجه به من از ماشین پیاده شد و کارتونا رو از روی صندلیای عقب برداشت. حالم حسابی گرفته بود.
از بی‌عرضگی خودم کلافه بودم. با دست و پای آویزون پشت سرش راه افتادم. دلم می‌خواست یه جوری باشم که رضا با حسرت نگام کنه، نه اینجوری با تحقیر. دلم می‌خواست یه زندگی خوب داشته باشم، عین آبجی مریمم. یا نه، عین مهراوه. رضا گفت بیا درو باز کن، دستم پره. فاصله‌مو باهاش کمتر کردم. پشت در ساختمون وایساده بود و نگام می‌کرد. خجالت زده دست بردم تو جیب کتش. دست کلیدش 4 تا کلید داشت که حتی نمیدونستم کدومش مال در خونه است. زیر نگاه عمیق و منتظرش دست و پامو گم کرده بودم. دلم نمیخواست تو نظرش یه دختر بی دست و پا باشم، ولی اون غرور لامصبی که لونه کرده بود تو چشماش باعث میشد بی خود و بی جهت خودمو ببازم. اون حرفا و طعنه‌هاش باعث شده بود خودمم باورم بشه که یه دختر بی عرضه و به درد نخورم، که حتی نتونستم یه کلید رو تو قفل در جا بدم. رضا عصبی کارتون ظرفا رو زمین کوبید و دست کلیدو از چنگم بیرون کشید و گفت ما رو باش، با کی اومدیم 13 به در. از خجالت دلم میخواستم این دهن وا کنه برم توش. من ذاتاً دختر بی دست و پایی نبودم. کدبانویی و هنر و دست و پنجه خیاطیم زبون زده یه محله و فامیل بود. ولی وقتی رضا اونجور سرد نگام میکرد خودمو میباختم. هنوز توی راه رو وایساده بودم که جعبه ها رو گذاشت کف پذیرایی و رفت تو اتاق خواب. همونجا قسم خوردم بهش ثابت کنم دختر بی دست و پایی نیستم. عزمو جذب کردم که انیس واقعی رو نشونش بدم. در خونه رو بستم. رو سری و 4 قدمو با یه حرکت انداختم رو مبل. کارتونای ظرف رو کشوندم سمت آشپزخونه. با همون کت و دامن مجلسیم نشستم کف زمین و تک تک کارتونا رو باز کردم و ریختم دورم. خیال می‌کردم اگه دست و پنجه خونه داریم و به رخش بکشم پوزش زده میشه. سرم گرم چیدن کابینتا بود که سایه‌شو بالا سرم حس کردم. فقط یه شلوار راحتی تنش بود. چشمم که به بالا تنه یه لختش افتاد، یه چیزی تو دلم هوری ریخت پایین. سری چشمامو چرخوندم رو بشقابای کف آشپزخونه و گفتم به نظرت کدوم واسه دم دست خوبه؟ پوزخندی زد و رفت سر یخچال. شیشه آب رو برداشت و نزدیک دهنش کرد و گفت خیلی موضوع مهمیه. به نظرم زود تصمیم نگیر. یکم روش فکر کن. بی توجه به لحن تمسخرآمیزش به کارم ادامه دادم و با گوشه چشمم نگاش کردم. آب رو با شیشه سر کشید و هرسشو سر در یخچال خالی کرد و گفت به خدا که تو کلاً مخت تعطیله. آخه نصف شبی وقت این کاراست. میخوام بخوابم. سر و صدا نکن خواهشن. حرفش رو زد و با قدمای بلند و محکم رفت سمت اتاق خواب. از هرس ظرفای ملامین رو تو هم کوبیدم و گذاشتم تو کابینت. خودم هم اونقدری خسته بودم که خواب رو به همه چی ترجیح میدادم. وقتی رفتم تو اتاق تا لباسامو عوض کنم، رضا پشتش بهم بود. یه بلوز دامن بلند تنم کردم و از روی رختایی که مهراب صبح ریخته بود کف اتاق پریدم سمت تخت. تمام تنم خسته و کوفته بود از کارای عروسی، ولی ذهن مشغولم اجازه نمیداد یه لحظه خواب به چشمم بیاد. افتاده بودم وسط یه زندگی که هیچ رقمه بلدش نبودم. نه من بلد بودم نه رضا حاضر بود یادم بده. اونقدر توی ذهنم با خودم کلنجار رفتم تا پلکام سنگین شد. صبح با صدای دوش آب حمام از خواب بیدار شدم. یاد مادرم افتادم که میگفت زن باید همیشه قبل از مردش از رخت خواب بیاد بیرون. سریع از تخت پریدم بیرون و تختو همون جور که رضا دیروز مرتب کرده بود مرتب کردم. یه آب دست و صورتم زدم و رفتم سمت آشپزخونه. کارتون ظرفایی که دیشب باز کرده بودم رو با پاهام هل دادم کنار و در یخچال رو باز کردم. یخچال پر از خوراکی بود. خوراکی هایی که حتی خیلیاشون رو نمیشناختم. سعی کردم به بهترین شکل ممکن میزو بچینم. 2 تا تخم مرغ نیمرو کردم. کنارشم کره و عسل و نون و پنیر گردو گذاشتم روی میز. داشتم چای دم میکردم که صداشو از پشت سرم شنیدم که گفت بیدارت کردم.